عرض کردم خدمتتون در صفحه ابتدایی 3 برند سبد محصولات آبرسانی برند کمپانی پارس هستش. ادامه سخنان جناب آقای مهندس مهدی اسرار با موضوع معرفی برند و محصولات سیستما هست. بدون فوت وقت دعوت میکنم از جناب آقای مهندس اسرار که تشریف بیارن برای ادامه سخنرانیشون. خواهش میکنم به افتخارشون. خواهش میکنم تشویق کنید جناب آقای مهندس اسماعیلی جهت ایراد سخنرانیشون. امروز آتور صنعت با داشتن 60 نفر پرسنل تمام وقت و حدود 50 نفر نیرو و پرسنل پاره وقت و دورکاری افتخار این رو داره که به صنایع مختلف کشور از شمال تا جنوب و از شرق تا غرب داره خدمات میده. و در پایان یه تشکر ویژه بکنم از کوه استوار کنار خودم، از شریک، یار قدیمی و دوست بسیار عزیزم که به جرئت بهتون میگم اگر حضور ایشون و وجود ایشون در کنار مجموعه نبود آتور صنعتی وجود نداشت و من هم الان اینجا براتون صحبت نمی کردم. از مهندس شروین نوربخش عزیز تشکر ویژه دارم.